سلام، به خانواده‌های سلطنتی خوش اومدین. در برنامه امروز از شاپور بختیار و نقش او در خاندان پهلوی بهتون میگیم. ممنون که امروز هم به ما سر زدین و وقتتون رو به ما اختصاص میدین. و باز هم ممنون از حمایت و لطفتون که از طریق لایک، سابسکرایب و ارسال برای دوستانتون نسبت به ما دارین. یادآوری میکنم در صورتی که از برنامه‌های ما خوشتون اومد، حتما اون زنگوله رو فشار بدین تا روزهای بعدی هم در جریان برنامه‌هامون قرار بگیرین. شاپور بختیار سیاستمدار ایرانی، دبیرکل سابق حزب ایران، عضو اخراج شده جبهه ملی ایران، بنیانگذار نهضت مقاومت ملی و آخرین نخست وزیر ایران پیش از انقلاب سال 1357 بود. او در 15 دی 1357 با شاه بر سر نخست وزیری به توافق رسید. پس از پذیرش نخست وزیری در جلسه شورای مرکزی جبهه ملی ایران، اخراج بختیار به دلیل عدم رعایت انضباط سازمانی، زیر پا گذاشتن مصوبات قبلی شورای مرکزی و عدم کسب اجازه از شورای مرکزی جبهه ملی برای ریاست دولت به رأی گذاشته شد و با رأی اکثریت قاطع اعضا بختیاری از جبهه ملی اخراج شد. او در زمان نخست وزیری در میان مردم از حمایت بسیار کمی برخوردار بود. پس از پذیرش نخست وزیری از سوی بختیار، عباس امیرانتظام به عنوان واسطه بین وی و انقلابیون به نمایندگی از مهدی بازرگان قرار گرفت. دیداری با روح الله خمینی و دریافت تاییدیه مبنی بر ادامه نخست وزیری از سوی او داشته باشه. از جمله کارهای او در سمت نخست وزیری به دلیل کاهش درآمد نفتی قرارداد نظامی ایران با آمریکا به میزان 10 میلیارد دلار که برای خرید صدها موشک و هواپیمای F-16 بود، لغو شد. با اینکه این عمل چند روز پیش از پیروزی انقلاب 57 ایران بود، اما هنوز دولت موقت ایجاد نشده بود. کارتر و برژینسکی بسیار نگران این قرارداد و سلاحی که به دست ایران می‌رسید بودند و کارتر 2 روز پس از ورود خمینی به ایران این لغو قرارداد رو امضا کرد. بختیار از آغاز به کار فعالیت سیاسی خودش و در طول دوران نخست وزیری که داشت، همواره محمد مصدق رو رهبر خودش می‌دونست و به پیروی از او تاکید می‌کرد. او همچنین از منتقدین محمد رضا پهلوی بود. پس از سقوط محمد مصدق به همراه مهدی بازرگان و سید رضا زنجانی، نهضت مقاومت ملی رو تشکیل داد. پس از اون هم چندین بار به زندان افتاد. بعدش بختیار 6 ماه در ایران مخفیانه زندگی کرد و در تیر 1358 به فرانسه رفت. او در قالب نهضت مقاومت ملی ایران به فعالیت علیه جمهوری اسلامی ایران پرداخت. در دوران مبارزاتش در خارج از کشور، اولین سوء قصد ناموفق به جانش در تابستان 1359 رقم خورد. برنامه ترور او توسط گروهی به رهبری انیسه نقاش صورت گرفت. دومین ترور 11 سال پس از اون منجر به قتل بختیار در سن 77 سالگی در پاریس شد. طبق اظهارات انیسه نقاش، هر دو سوء قصد در ظاهر به دستور مقامات جمهوری اسلامی ایران بوده و با استخدام تروریست‌های حرفه‌ای تحریزی شده بود. مدتی قبل از ترور بختیار، یکی از دوستان او به نام عبدالرحمن برومند هم ترور شده بود. لازمه یادآور بشه که بختیار پس از سقوط دولتش و آغاز مخالفت با حکومت جدید ایران همچنان از منتقدین حکومت پهلوی بود و با آنان همسو نشد. او در مصاحبه با تاریخ شفاهی هاروارد علت شکست نهضت مقاومت ملی پس از سقوط محمد مصدق رو حکومت فاشیستی شاه دونست. با اینکه بختیار عضو جبهه ملی ایران و در دوره نخست وزیر ایران بود، او در پیشگفتار کتابش یک رنگی نوشته بود که پیش از اون که خودش رو ایرانی و پایبند مذهب خاصی بدونه، به انسان و انسانیت اعتقاد داره. شاپور بختیار که بخش مهمی از جوانی خودش رو در فرانسه زندگی کرده بود، با دختری فرانسوی ازدواج کرد و نام‌های فرانسوی هم برای فرزندان خودش انتخاب کرد: گای فرانس، پاتریک و ویویان. او همچنین در دوران جنگ جهانی دوم خودش رو فرانسوی میدونست و به عنوان سرباز فرانسه در جنگ هم شرکت کرد.
شاپور بختیار در 4 تیر 1293 در شهر کرد و از پدری به نام محمد رضا معروف به سردار فاتح بختیاری و مادری به نام ناز بیگم دختر سمسام السلطنه بختیاری صدر اعظم پس از مشروطه به دنیا آمد. خانواده او از طوایف ایل بختیاری بودند. در اون زمان ایل بختیاری یکی از بانفوذترین قبایل به شمار می‌رفت و بختیاری ها تونسته بودند پست‌های بسیار مهم و حساسی رو در عرصه سیاسی از آن خودشون کنند. پدر بزرگ مادری بختیار، نجف قلی سمسام السلطنه 2 بار در سالهای 1291 و 1292 به نخست وزیری احمدشاه رسیده بود. ایل بختیاری سالها در جهت حفظ مشروطه از گزند یورش استبداد قاجارها کوشش کرده بودند. تیمور بختیار پسر عموی شاپور 4 سال ریاست ساواک رو بر عهده داشت. از دیگر خویشاوندان بختیار، ثریا اسفندیاری دختر عموی بختیار، لویی سمسام بختیاری و محمد علی قطبی هستند. شاپور بختیار تحصیلات دوره ابتداییش رو در شهر کرد گذروند و تحصیلات متوسطه را ابتدا در اصفهان و سپس در بیروت به پایان رسوند. او مدرک دیپلم خودش را از مدرسه فرانسوی بیروت دریافت کرد. آشنایی او با دنیای سیاست و نظریات سوسیال دموکرات‌ها و علاقه به فرهنگ و ادبیات فرانسه خصوصاً شعر از همون دبیرستان فرانسوی شروع شد و تا آخر هم با او موند. بختیار قصد داشت بلافاصله بعد از اتمام دبیرستان به پاریس بره، اما در سال 1313 اعدام پدر و 4 نفر از خویشاوندانش به جرم شورش مسلحانه در جهت سرکوب ایالت توسط رضاشاه چاره‌ای جز بازگشت به ایران براش باقی نذاشت. او مجدداً در سال 1315 به فرانسه رفت و در دانشگاه سوربن ثبت نام کرد. در سال 1318 با مدرک کارشناسی از این دانشگاه فارغ التحصیل شد. بختیار در زمان جنگ داخلی اسپانیا به تیپ‌های بین‌المللی پیوست و در جبهه جمهوری‌خواهان جنگید. با شروع جنگ جهانی دوم و اشغال فرانسه تحصیلاتش با وقفه 2 ساله روبرو شد. شاپور بختیار وارد نهضت مقاومت ملی فرانسه شد و به عنوان یکی از سربازان فرانسه در گردان اورلئان در راه آزادی این کشور جنگید. در سال 1324 دکترای خودش را در رشته حقوق و علوم سیاسی از دانشگاه سوربن دریافت کرد. رساله دکترای او هم درباره مذهب با قدرت سیاسی در جوامع باستانی بود. او 2 مدرک کارشناسی در زمینه‌های فلسفه و اقتصاد عمومی هم داشت. شاپور بختیار سیاستمداری شعردوست و شعرشناس بود و به حافظ انس و شیفتگی خاصی داشت. او به زبانهای فرانسوی و انگلیسی تسلط داشت و علاوه بر اون با زبانهای آلمانی و عربی و بسیاری از نویسندگان و سیاستمداران برجسته غرب و فرانسه هم آشنایی داشت. بختیار از همسر اول خودش مادلین که فرانسوی بود و دختر به نامهای فرانس و ویویان داشت و همینطور 2 پسر به نامهای گی و پاتریک و از همسر دوم خودش شهین تاج بختیار یا مژگان واحدی صاحب 1 پسر به نام گودرز شد. ممنون که تا پایان برنامه همراه ما بودید. امیدوارم لذت کافی رو برده باشین. نظرتون رو بنویسین، لایک کنید، سابسکرایب کنید و برای دوستاتون هم بفرستین. اون زنگوله رو هم فشار بدین تا روزهای بعدی هم بتونید بهمون سر بزنید. تا برنامه بعد، خدا نگهدار.